لیکن پادشاه کاری بهش نداشت، احترامش کرد، لیکن ممنوعش کرد که خارج بشه. تا اینکه اونو ممنوع کرد، جاریه شاه که اونو خیلی دوست می داشت مرد، خانهش سوخت، هرچی در خانه داشت سوخت. کرامات شیخ، شاه دونست که از کرامات این شیخه، در صورتی که خیلی عجیبه خود ابن البرا، خود فقیه که این حرف به شاه زده بود هیچ کارش نشد. همچنان که عبدالحلیم محمود میگه اونی که اومده سخنچینی کرده به اصطلاح شاه بر علیه شورونده، شاه کاری بهش نکرده، هیچیش نشده، بعد گفته بیرون نرو همینجا باش. او این فقیه هیچ مشکلی براش پیدا نشده و همچنان دشمنیشو با شازلی ادامه میداده که این نسبش نسب درستی نیست. کسی که عقل نداشته باشه، عقلش از دست داده باشه، این داستانها رو باور میکنه. متاسفانه اینهایی که متصوفان خودشون رو، شیخهای خودشون رو بالاتر از انبیا میبرند، بر عرش اعلا میبرند، چنان قدرت و اختیاراتی بهشون میدند که پیغمبران نداشتن، علم غیب بهشون میدن، تصرف در کون و هستی رو بهشون میدن، تدبیر امور دنیا و آخرت رو بهشون میدن، این که زنده ها رو مرده ها رو زنده میکنن، ثواب عقاب دستشون میدن، بهشت دوزخ تقسیم میکنن. است خداوندی که ای برادران ارجمند، ای صوفیان ارجمند، برای اینکه هر کسی در شرایطی نمیتونه قرار بگیره، همه چیزو فدا بکنه. اینها این صفاتو به پیغمبران، به مشایخشون میدن، یکی به غوثهاشون، به قطبهاشون، در صورتی که این صفاتها را نفرشته ای داره پیامبران راستین خداوند، بلکه خدا جناب محمد مصطفی علیه السلام دستور میده الا ان تعلم الغیب لاستكثر. این آیه سوره شریفه اعراف آیه 188 و در سوره شریفه انعام آیه 50 میفرماید قل لا اقول خزائن الله ولا اعلم الغیب ولا اقول لكم اني ملك ان اتبع الا ما يوحى الا قل هل يستوي الاعمى تتفكرون. در سوره کهف آیه 110 میفرماید که قل انما انا بشر مثلكم يوحى الي انما الهكم اله وراء ربه فليعمل عملا عبادة ربه احدا. قل لا املك لنفسي نفعا ولا ضرا، که من برای نفس خودم مالی من کاری نمیتونم براتون بکنم، باز بکنید، خودتون روزه بگیرید، این دین عمل کردنیه، واسطه تراشی نیست، پارتی بازی نیست. من برای خودم مالک نفع و ضرری نیستم مگر چیزی رو که خدا بخواد. ولو كنت اعلم الغیب، اگر من غیب میدونستم برای خودم خیر زیادی طلب میکردم و هیچ بدی به من نمیرسید. من غیب میدونستم منافقان و افترازنان بر همسرم میتونستن تهمت بزنن. محمد غیور کسی میتونست به همسرش تهمت بزنه، همچنان که پسته ها و حقیره های امروزی در لباس تشیع و رافضیگری بر عرض محمد توهین میکنن که لعنت خدا و ملائکون سالها بر اونها باد و بر اونها سکوت میکنن.
این انا الا نذیر و بشیر، همانا من انذار دهنده هستم، بشارت دهنده هستم لقوم یؤمنون، برای قومی که ایمان بیارن. کار من اینه بهتون از عذاب آخرت خبر بدم، از نعیم آخرت خبر بدم. کار من اینه. من غیب نمیدونم، این خبر رو هم خداوند به من رسونده. من چیزی نمیدونم، بر نفس خودم مالک نفع و ضرری نیستم. اون موقع امام ها همچنان که خمینی پلید میگه بر ذرات کون ولایت دارن، یا همچنان که درویش ها و قلندرهایی که آلت دست شیطان شد ولایت دارن. در آیه دیگه بفرماید که بگو که من نمیگویم که خزانه های آسمان و زمین دست منه یا خزانه های خداوند دست منه. رافضی ها میگن که همه خزانه ها که دست امام ها هستی چی؟ خود امام ها اسماء خدا هستن. چه زندقی بالاتر از این؟ چی بالاتر از این؟ چه کفری بالاتر از این؟ خداوند به پیغمبرش میفرماید بگو که من قرآن راست میگوید. شیعیان که راست میگوید؟ مولایان شیعه تراش راست میگن؟ شیعه نمای کذاب باطنی دروغ راست میگن یا قرآن راست میگوید؟ بدون شک قرآن راست میگوید. ولذا با قرآن بازی کردن. این تاقچه میذارن میبوسن، اینا احترام به قرآن تطبیقشه، عمل کردنشه، پیاده کردنشه. غیبو نمیدونن. خزان افلا تفکر نمیگیری؟ غلط میفته چون عقلشو تعطیل میکنه، چون فکرشو تعطیل میکنه، مقلد میشه. در آیه دیگه میفرماد که من همانا من بشری مثل شما هستم، لیکن به من وحی میشه که الهتون یک الهه، خداوند یکتاست، معبودتون یکتاست. یعنی صفاتشو به کس دیگه ندید. وقتی صفاتشو به کس دیگه بدید که یکتا نشد که. فمن کسی که امید به لقاء پروردگار داره که خداوند به مؤمنان اکرام میکنه، روز قیامت ملاقاتش میکنن، برعکس اون و کافران از لقاء خودش محروم میکنه. یکی از عذابهای آخرت هم همینه. کسی که فمن کان یرجو لقاء ربه، کسی که امید لقاء پروردگارش دارد که بالاترین نعمت آخرت ملاقات پروردگاره، فلیعمل عملا صالحا، عمل نیک انجام بده، ولا یشرک بعبادت ربه احدا، به عبادت پروردگارش شریک قائل نشه. امیدوارم که آقای گلزار قزوینی و دیگران هم بشنون، این آیات رو بشنون، الکی انکار نکنن، الکی جدال نکنن، در این آیات فکر کنن. و در این مورد آیه های فراوان هستش. تا اینجا توقف میکنیم. فردا انشاءالله در این مورد بیشتر توضیح میدم. حسین موتها والتي لم تمت في منامها التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى إن في ذلك لآيات لقوم يتذكرون. بين آيات چرا در این آیات با مسائلی که ایشون فرمودن خیلی مناسبه. ام اتخذوا من دون الله شفعاء قل اولو كانوا لا يملكون شيئا ولا يعقلون قل لله الشفاعة جميعا له ملك السماوات والارض ثم اليه ترجعون. فإذا ذكر الله وحده
اشمئزت قلوب الذین لا یؤمنون بالآخرة فإذا ذکر الذین من دونه اذا هم یستبشرون. بالاخره ما در میان دنیای مادی، مردم مادی، شاید میخواد بگیره مادی، دنیای مادی همه بگیم امشب مردی شاید یتوفا یعنی کاملا قرارا الله یتوفا الانفس حین موتها، هنگام من شما که خوابیدید جانهای من و شما همه قبض الهی. ممکنه جانهای ما که قبض شد در حال خواب دیگه بر نگرده. پس هر آن یه ما تمام شده باید به فکر الیه ترجعون باشیم. مرجع ما خدا، حرکت ما به سوی خدا. یا مردن والتی لم تموت، من جنهایی که نمردن فی منامه ها در خواب نمرده، خواب بوده، اونم خدا قبل. فرد این خواب و مرد فردش در این حاله اینطور می‌فرماید برادرم النوم حق الموت، مرد برادر خوابه. فردش اینه فیمسک التی قضا علیها، هایی که مرگشون قضاوت شده باید بمیرن جانهاشون رو خدا نگه می‌داره، دیگه اجازه برگشت نمیده. انسان نگهش میده و یمسک التی نگه می‌دارد خدا اون جانهایی را که قضی علیها الموت، قضا علیها الموت. و یرسل الاخری، اما اونایی که در خواب باید بیدار شه اونام دست خدا تو اونا رو برمیگردونه. و یرسل الاخری، فرق بین خواب و مرگ اینه هر دو قبض روح میشن، اما این که مرده جانشو خدا نگه میداره، اجازه برگشت نمیده. همونی که خوابیده افروح میشه، منطقه خدا اجازه برگشت میده. حالا ما میتوانیم روستیم قبض روح نشیوه بشنیم آب و پاسا. این قبض روح این خدا قبض لکم الموت، تمام من و شما. ان فی ذلک لآیات ما فکرمون الان در تمام تهران، در تمام ایران، اونایی که مجلس دینی دارن چی میگن؟ میگن ببینیم علی علیه السلام چه دور بود. به فکر دین نیستن، به فکر متدینن. اگر ما بخواهیم رضای خدا رو تحصیل کنیم باید اون قوانین ارتقا، قوانین ترقی و تعالی که در دینه اینجا همون دین برای ما همون دینه، برای امام همون دینه، برای ما همون. اگر بخواهید هدایت بشید باید برید باید دین علی رو یاد گرفت، نه خود علی. اما الان هر مجلسی برید که فکر نشن که خب از علی جان بزنید، شهر هم که میخواد باشه عبادت کنه از علی رسید. علی یا علی، علی یا علی، این کنه دین در اصلت که این دوری از علی. علی تابع قرآنه. اگر شما دین قرآن صدق قرآن رفتار که علی هست، اما الان که یا علی میگه دشمن علی، از قرآن دوری. قرآن گفته یا علی نگو یا الله بود، لا تدعو مع الله احدا. قرآن میگوید ولا یشرک بعبادتی ربه احدا، قل انما ادعو ربی ولا اشرک به احدا. بگو فقط خدا رو میخوانم و غیر خدا رو نمیخوانم. حالا ما راه رو گم کردیم، ملت ما راه رو گم کردن. یک روزی هم که روز عبادت، روز تعطیله، عوضی که دارن دین خدا رو یاد بگیرن، به دین کاری ندارن، به قرآن کاری ندارن، فقط به فکر این هستن که ببینن بنده
حالا بنده خدا بزرگ من منکرش نیستیم، بنده های بزرگی دارم، بنده های مقربی داره، هم به من که به تو اگر علی علیه السلام خیلی صبر زیاد بوده، به من بی صبر چه مربوطه؟ خدا را خدا به من شما چطور؟ ما اگر زن میگیریم به فکر این هستیم که بله محریت زیاد یکی گیر اونجا گیریم به فکر یکی گیر اونجا اون وقت ما بیان دم از علی بزنیم، علی فایده نداره. ترا علی کسی که لاعاقید العقالین از شهر میفرماید اگر تمام عقالین افغانه دنیا یعنی همه دنیا رو به علی بدهند، علی به فکر این نیست که یک پوست گاو را از دهن موسیقی به یه موسیقی درست بود. حالا من هم لکن میشه باید عربی بیاده در عادی برای میفرماید که بگن حتی یه موسیقی رو قضا یا از اقلیم دنیا ما رو تو پوست دهن موسیقی بگیر، نه من این کارا نیستم. حالا ما بیاییم ما که خلق شهرات ما بیادیم شده والله اینه والله لا يعطيك الأغانين السبع ما تحت أفلاكها على أن أعصي الله في نملة أسلطها لسعيدة ما فعلته وإن دنياكم أهون عندي من ورقة في فم جرادة. ما ساجد می‌گیریم به فکر این هستیم که تو ساجد مواجه جمع کار را تو بخوریم. بسیاری از این جوانان ساجدی کار را کامپین را داشتی که اصلا جمع میشه همه رو بخوره. بسیاری از این کارخونه را ساجد را حتی اصلا بخوره. و ما بیان یک تعریف کنیم از علی که نهایی براغن دو کار میده که درد ما میخوره. اینجا علی علیه السلام فرمود الله و وحید اگر عقالی سبعه را به من بدن به ما تحت افلاکها با اون که زیر افلاک حالا عصیت داخل که عصیت خدا را بکنن این نملت اصلوبها در باره موسیقی را کنن کنن اصلوبها لستشعیرتن فقط یه پوسگاه از دهن یه موسیقی میگیرن. خیلی مهم نیست اگر یه کسی موسیقی گرفت که دهن موسیقی رو موسیقی که پیدا میشه مهم نیست. اما علی فرماید ما فعلتو من میکنم و ان دنیاکم اهون عندی دنیا شما خیلی فراتر نزد من من ورقة فی فم جرادة قبل ورقه بعضی که دهن یک ملک بوده یه بعضی که دهن یک ملکه که ندهن در نزد من دهن یک ملکه این دنیا در نزد من سلطنت دنیا بستره. چکار کنیم؟ ما کتاب قانون الهی رو بکنیم همش به فکر یه شکلی و